درود به دوستای خوبم، من امیرم و اینجا دایکست تراپیه. امروز قراره با هم دیگه بریم یه جای خیلی باحال که خودم واسش خیلی ذوق دارم، به خاطر اینکه سالی یه بار برگزار میشه. پارسال رفتم ولی امسال یه دید متفاوت تری دارم و اینکه سورپرایز دیگه خیلی خفن و خیلی باحال. فکر کنم شما هم خوشتون بیاد، حتما با من همراه باشید، بریم ببینیم که چه خبره. فعلا قراره که بریم داخل این ساختمون سفید رنگ تقریبا قدیمی، ببینیم که چی میتونیم پیدا کنیم. همونطور که میبینی تو صف وایسادیم، اومدن از این مهرا زدن رو دستمون برای کسایی که بلیطو خریدن و منتظریم که موقعتون بشه بریم تو. ایشون مهر زد واسم. همونطور که میبینید اینجا تویفه یا همون نمایشگاه یا ایونتی که خودمون میگیم. کلا از شیر و مرغ تا جون آدمیزاد در مورد اسباب بازی و غیر اسباب بازی اینجا میتونید پیدا بکنید. اصلا توجه اون قسمت اسباب بازیش نکنید، چون واقعا کسایی که تو اینجور نمایشگاه شرکت میکنن، مخاطبایی که میان بچه سال نیستن و همه معمولا افراد بزرگ سالن. خب معمولا تو اینجور نمایشگاه شما میتونید اسباب بازی‌های قدیمی و جدید، اکشن فیگورایی که خیلی قدیمی هستن یا حتی جدید هستن اما قابلیت کلکسیونی یا کالکتیبل هستن رو پیدا بکنید، یا فانکو پاپایی که جدید و قدیم هستن اما کالکتیبلن. یک سری کارتایی هستش که اینجا حالا جلوتر میبینیم، بهتون نشون میدم که خیلی طرفدار داره. سری کارتای پوکمون یا همون دیجیمون خودمون که تو ایران هم پخش میکرد هستش که اینجا خیلی طرفدار داره، خیلی قابلیت کالکت کردن داره و قیمت‌های خیلی بالا خرید و فروش میشه. همینطور از کنسول‌های دستی و غیر دستی مثل همین حالا آتاری‌های دستی که ما خودمون هم تو ایران داشتیم، گیم بوی، یا حالا مثل همین نینتندو، آتاری، میکرو، سگا، حتی پلی استیشن اینجا میتونید پیدا بکنید. بازی‌هایی که مربوط به این کنسول‌های بازی هستن، یعنی چه خود کنسول چه بازیایی که شما تو بازارهای دست دوم فروشی یا حالا به قول اینجا یا سکندری مارکت ها نمیتونید پیدا بکنید. البته اینو بهتون بگم، اینجا لزوما دست دوم به معنی این که حالا واقعا استفاده شده و دوباره دارن میفروشن نیست. خیلی موقع سکندری مارکت میشه یه جنسی رو به صورت نو خریداری کرد، یعنی افرادی هستن که اینا رو میخرن، نگه میدارن، بعد که حالا ارزش افزوده بهش میخوره میفروشن. همونجور که میبینید کارتای قدیمی که ما خودمونم تو ایران داشتیم، حالا من خودم کشتی کجیشو ندیده بودم ولی اینجا هست. این هارکوگان، من خودم اولین بار کشتی کج رو با این آدم شناختم. اگه خودتونم طرفدار کشتی کج باشید میدونید که من چی میگم. غیر از همه اینا، حالا اون چیز اصلی که اصلا چیز مهم اصلی که من خودم به خاطرش اومدم تو این نمایشگاه بودن غرفه های مخصوص ماشین های دایکست از مقیاس 1.64 به بالا هستش. حالا تو برندهای مختلف این میتونه باشه. فقط یه توضیح بدم که من اول خرید خودم رو انجام دادم، به خاطر اینکه اینجا انقدر برای پیدا کردن یه سری مدل خاص رقابت زیاده، حتی طوری که بلیطاشون رو تو 3 تا ساعت متفاوت میفروشن، هرچی زودتر باشه گرونتره. به خاطر همین یک بار اومدم خریدای خودم رو انجام دادم و بعد دوباره از اول ولاگو
گرفتن. خب همونجور که اینجا میبینید غرفه‌ای که مربوط به حالا ماشین 164 تو مارک‌های مختلفه، تو برندهای مختلفه، برند هات ویلز، مدل‌های ردلاین کلاب که جزو مدل‌هایی که مخصوص کالکتوراست، اصلا برای بزرگسالا طراحی شده، تولید میشه. قیمتو که میبینید $100، $90، $75. البته اینا رو اگر خودتون بتونید مستقیم از متل کریشن بخرید خیلی قیمتش پایین تره، حالا از $35 $40 به بالاست. اما خب اینا همون سکندری مارکتی که بهتون گفتمه، که چون اینا زودم به فروش میره و خیلی تولید محدودی داره به خاطر همون قابلیت کالکتیبل بودنش، میخرن یه سری افراد مثل همین دوستمون که اینجا غرفه داره و بعد از اتمام موجودی میانن اینجا با قیمت بالاتر، حالا 2 برابر حتی 3 برابر هم میفروشن. نسخه های منلاینی هستش که خب خیلی خاصه، نسخه های پریمیومی که خاصه. الان مثلا این ست 4 تایی گذاشته $600، مدل خیلی خاص و قدیمیه. یه سری نسخه های منلاین خیلی معروف که خب تو بازار خیلی زود تموم میشه و طرفدار داره اینجا هست. از برند کایدو هاست برای مینی جی تی، اینو 64 و خود برند هات ویلز باز اینجا مدل مختلف داره. اینه که میبینید نسخه های سوپر تریجر هانت که باز شده، قیمتی که دوستمون میده $50. خب اینا رو شما اگر واقعا شانس داشته باشید با قیمت $2 میتونید پیدا بکنید. البته خب دیگه خیلی کمه دیگه و خیلی واقعا باید شانس داشته باشید. الان این شاید خودش $2 خریده باشه، یعنی حالا شانس داشته پیدا کرده و الان داره $120 میفروشه. این نسخه هایی که میبینید همه پریمیومه. و باز جلوتر یه سری اسباب بازی یا عروسک یا اکشن فیگوری که بهتون اول ویدیو گفتم، نسخه های قدیمی. اینجا باز مدل های دایکست تو مقیاس های بزرگتر، 1/18 یا 1/24، 1/32، همه جور اسکیل اینجا میتونید پیدا بکنید. و این باز غرفه‌ای که من خودم از این غرفه خیلی خرید کردم، چون واقعا خیلی قیمت مناسبی داشت تو همه لاین هایی که داشت، حالا حتی مین لاین، پریمیوم، ستایی که حالا دوتایی هستن. اینا که یه سری مچ باکس هایی هستن که حالا مووینگ پارتن، از تولیدات تقریبا جدید مچ باکسه و مدل های مختلف که میبینید دیگه. واقعا اینجا یه سری مدل ها حتی میتونید پیدا کنید که مدل های جدیده و قیمتش از قیمتی که الان تو بازار هستن پایین تره. من خودم حالا خریدایی که کردم و حتما بهتون میگم قیمتاش چجوری واسم تموم شد و مقایسه میکنم با قیمتایی که میشه از تو بازار پیدا کرد. اینا سری 5 تایی میکس های 5 تایی از برند هات ویلز که حالا البته این مدل قدیمیه. معمولا تو بازار اینا با قیمت $9 تا $12 فروش میره، اما اینجا خب قیمت $20 روش زدن. اینا هم یک سری کیس از جنس اکریلیک هستش که حالا هر جنس کالکتیبلی که داشته باشی میتونی داخلش حالا چه با جعبه چه بی جعبه قرار بدی. خب بهتره یه مقدار محافظت میکنه حالا از گرد و غبار رو بهتر نگه میداره، حالا اون جنس خاصی که داری و میخوایی ازش نگهداری بکنی. من خیلی از اینا رو خودم اصلا نمیدونم چیه. این کارتونه اینو یادمه، کارتون که نبود، همین یه چیز عروسکی بود. آره اینو ببین، این فیگورای فوتبال.
فکر کنم عروسک فیلم جنگیر باشه اگه اشتباه نکنم. همونطور که گفتم اینجا پر از اکشن فیگور مربوط به سری فیلم های مختلفه، حالا مدل قدیمی و جدید هم داره با قیمت های متفاوت. یه سری کنسول های دستی، کنسول های بازی دستی مثل حالا گیم بوی یا انواع مدل های نینتندو مثل حالا نینتندو DS، 3DS یا وی اینجا هست. حالا کارتریج هایی که باز مربوط به کنسول نینتندو، انواع اقسام مدل هایی که فکر کنید اینجا میتونید پیدا بکنید. بازی که واسه پلی استیشن و حتی ایکس باکس هم بهتون گفتم اینجا هست. باز اینجا نمونه های کمیابتر و کالکتیبل تر رو میتونید ببینید برای نینتندو 64 این بازی ها که خودشون هم داخل طرح گذاشتن که سالم تر بمونه چون واقعا قدیمی هم. یه چیزی که اینجا خیلی طرفدار داره همین پشتی کجه که انواع اقسام اکشن فیگوراش تو مارکا برندهای مختلف اینجا عرضه میشه. حالا اینا هم که میبینید یه سری نسخه های خیلی قدیمیه، اینطور که میبینید که جعبه هم نداره، خودشون پک بندی کردن. یه نکته که حالا میخواستم بگم بابت خریدن همین حالا ماشین های هات ویز، الان مثلا این نسخه پریمیوم که دارم اینجا نگاه میکنم، خب اینا اگه بخواید از فروشگاه خرید بکنید $8 $9 یا $12 هم هست، ولی خب باید نگاه کنید ببینید به اون خاص بودنش آیا ارزشش رو داره یا نه، چون خیلی از اینا رو تو تخفیف ها شما $6.5 هم میتونی پیدا بکنی. البته میگم اینا بستگی داره که چقدر حالا خودت بگردی پیدا بکنی و شانس پیدا کردنش بشه که ست کاملشون رو پیدا بکنی، چون اینا همشون به صورت ست های 5 تایی عرضه میشه مخصوصا تو نسخه پریمیوم. خب اینم اکشن فیگور ایتی که فکر کنم هممون با فیلمش خیلی خاطره داریم، مال دوران بچگیمونه، که از اون فیلم های که من خودم خیلی دوستش دارم و کلی هم خاطره دارم. این نکته دیگه که میخواستم بهش اشاره کنم در مورد همین قیمت هایی که روی این اجناس زدن، واقعا قیمتاشون خیلی مناسب تر از حالا فروشگاه های دیگه است که شما بخواید برین حضوری خرید بکنید یا حتی آنلاین. شاید باز حالا سرچ خیلی زیاد بتونید قیمت های پایین تر از این هم پیدا کنید، اما در نهایت باز یه هزینه پستی برای شما میفته که معمولا اینجا هزینه های پست از $10-15 به بالا، حالا بستگی داره. البته اگر اون رقم و مبلغ خریدتون بالاتر از یه حدی بشه معمولا حالا ارسالا رایگان میفته، اما واقعا خیلی قیمت های مناسب تری و اینجا میتونید نسبت به هر جای دیگه پیدا بکنید. برای همین خیلی طرفدار داره اینجور ایونت ها، اینجور نمایشگاه و خیلی استقبال میشه.
این کنسول های بازی دستی گیم بوی الان یه مدتیه که واقعا خیلی دوباره طرفدار پیدا کرده، رو بورس اومده. خیلی از کالکتورها دنبال تو رنگ های متفاوت و مدل های متفاوتی هستن، به خاطر همین از دوباره کمیاب شده و با قیمت های خیلی بالایی خرید و فروش میشه. برای ماها که من قدیم یادم همین 30 سال پیش هر کی از اینا داشت تو ایران بچه پولدار حساب میشد. من خودم تا حالا اصلا گیم بوی نداشتم، اولین کنسولی که داشتم میکرو یا همون فامیکام بود. بعضی از این اسباب بازی‌هایی که اینجا می‌بینید واقعا قدیمیه و قدیمی به این معنی که حتی بیشتر از 50 سال ممکنه که اینا عمر داشته باشه و واقعا از روی جعبه بعضیشون کاملا مشخصه اصلا پوسیدگی داره و خب جذابه دیگه، واقعا باحاله. وایز لایتیر چه اینجا این کارت ها خیلی طرفدار داره و قیمت ها رو ببینید 280 350 فوق العاده کالکتیبل و حالا توشون اون لیمیتد ادیشناش قیمت های بالایی داره. لگوها رو ببینید، قدیمی، لگوهای قدیمی. این هم یکی از اون قرفایی که من ازش خرید کردم. یه سری مدل‌های خیلی کمیاب و خاص داشت. خب من گرفتم این مدلی که می‌بینید زده $30 از این سری دوتایی هات ویلزه که معمولا حالا تو فروشگاه این از $19 شروع میشه به بالا. تو نسخه های حالا پایین تر مثل نسخه های منلاین اینجا تو فروشگاه ها از $2 شما میتونید بگیرید و حالا $3 تا $5 باز بستگی داره به این فروشگاه. اما خب اینجا باز همونجور که میبینید تو این قرفه یه سری مدل ها رو حالا مثلا مدل کمیابتر و پرطرفدارتر رو از $5 شروع شده قیمت گذاریشون. البته خب اگر مثلا ازشون زیاد خرید میکردی تا $3 هم از تو نسخه منلاین تخفیف میده. این یک نسخه تازه عرضه شده است از هات ویلز که برای سری فیلم های ترانسفورمرز یه نسخه خیلی لیمیتد ادیشن خیلی خفنیه که $200 قیمت گذاشته و اون کامیون پشتش هم همینطور اونم $200. اینا جفتشون از متل کریشن مبلغ $95 بود وقتی که عرضه شد، ولی خب دیگه وقتی چیزی که لیمیتد باشه قیمتی که دوست داشته باشه میتونی بفروشی دیگه.
خب همونجوری که میبینید این قرفه پوستر اورجینال میفروشه برای هر کدوم $25، اگه 3 تا بخری $60. خانم منم چون طرفدار هری پاتره دنبال پوسترهای هری پاتر میگرده. اینا پوسترهای اورجینالشه. چه سایزش این نیستا، سایزش میشه اون سایزه، تقریبا 1 متر در فکر کنم 50 یا 60 باشه. خب اینم از خریدای امروزمون از اون نمایشگاهی که رفتیم با هم دیگه دیدیم. به نظرم دیلای خوبی کردم تا اونجایی که تونستم. اکثر چیزایی که خریدم زیر قیمت بود. حالا اگه بتونم تو اتاق تراپیمون که رفتیم خواستم آنباکسشون کنم، قیمت ها رو بهتون میگم که هر کدومو چقدر زیر قیمت خریدم، چون معمولا توی این ایونت ها میتونی یه سری از چیزایی که میخوای، حالا ماشین مدل کارهایی که میخوای، زیر قیمت بگیری. بریم ببینیم که چجوریه.